سلام. اون خوبی؟ خوبی؟ فرما. خدا دست در بکن. سلام. من لطف شید دست در. خواهشی کنی وظیفه من. ایوای ایوای. زندگیم نابود شده. تا چه باید زندگی من اینجوری باشه؟ تا چه باید درد سر رو بچشم؟ تا چه باید خسته این بچشم؟ آخه چی تریسن زندگی کنی؟ ما آخه انسانی. Aşk karşı safhat. Hazaran çeşit var bazı. Filmeci. گفت دارن رفا یه خویا بو باید بلا و سرت بیاره که مچ من نچردی هستن ستم هم چردی یه ده خونی بوا یه ده همیشه همیت زمین ده هممون برسه نه دنیا رستمونی یه نیترا میتونه زندگی بکنم. زندگی سیم سختی. یا ما پیش به تو گفتم تا از این برم یا خونه کرایه بکنیم برم یا زایده تا قول نکردی. اچه الان رفتی مورد اینو بین موچه دین رده. الان موتست تو بدهی با اینو زندگی بکنی. خدیزه خرش دردی چه الان چم خوی بود. هی نیست صاپای چه رب ره. یه بچه از دست دیم بس مون نبی. الان یه هم تا سر رو ده چه خوب بود بچه مون بینی بری. بمستا بترم هر روز من ریواسم. من دلان مریضم نیترم رب رم. سلام دردی کنی. نه ماشینی دارم چه برم و دوی دار. سی شانس بر ایما برقله رفت. برقله رفت دیگه بخوری برقیه کار نیکنه. دیکن؟ ایش نفی صدا بیدادی کنه؟ ایش نفی چی کنه؟ ایش نفی منه خاطسه بلای بس سر مو بوری. من جنار خامو خود نیستم. فقط دلم سی و بچه ایست چه ما کمته. جنار خدای نچه دست دمی ببینه من خمه کشم ده. خمه نی بخشم. چه اوگاته قرصه بخرم. ای وای.
به نظرت ما چیکار بکنی از دست خدیجه و مادرش؟ نمیدونم خدا. چیکار بکنی؟ او از یار سردی بتمه بیشتر در دیاری گلیوم نابوری که مجبوری. همینطور که نیلر خمون تو آسایش داشته بوی من هم نیلم از زیاد خدیجه برابر نصف شکر. نمیتونم باشه تازه دیگه. دو تا بعد آزی ببرم. نی دورم برا کرو. میتونم. دورم تازه خواه بود دورم برا خواه. باید خود خوش کن. نیخواد تیم واسه. من باید نی برم اشتخان. برو برا اشتخان سیستم میخوایم بیایم موتای دارم برم مسیته. زنده من وی بیشتر خراب مکن. چه کنم؟ وی بیشتر زنده من خراب. زن میاسری. هر دیشب بعد بخیر. میتونم باشه تازه. برو جد اشخاص چه صفه. بیوز دایی بیشتر برو. میتونم باشه. میتونم. برو چه صفه تو جد برو چه صفه. جد اشخاص. باشه تا باید زیر برم. برو چه صفه. ازیر برم. خود چه صافت نبوری دوندرشی ما رای دوندرشی چه هم تنف کاری؟ برو بابا. برو اشخاص چه صافت آخه کلی خواه بود یه تازه سریو اشخاص دست بیا چه صافت تازه یه خواه کنی خواه بود بهتره و بیده؟ بوه دوی جنتر رو بردن که بعد سبشش خپاش آن رو سریع هی رابه چه صافت خواه بود میدی خجالت میکشه با خواه بود تا با سردش کنی تایسان بهتره و بیده بهتر آها من نیترم با زینه تو دور زندگی کنم. هر دشه ورد آزیر برم. زینته مزبوری وظیفته یه سه روز هم یه منه ول شده اومده گسنتش نمیوردی وردا با این دست مدن میام. دور تا ورد آزیر برم. دوخری دور مکو تا ورد آزیر برم. میزانیه دور تا ورد تشه نوم همین سالش. یه با خواه بود تا تشد منه با خواه بود تا بلا واسرت بیاد زهر ما گیده خونی بومنه خیلی واسه چی خیتیمو؟ جایده هایده جا چی زنده چی خیتیمو؟ این خیلی واسه چه بلا سرت بیارم ها چه کنم کورت من این سرما و برف میاد تاریخی زندگی کنی. برای اونه خود جرم نم زندگی کن. چی خیتیمو؟ زینت میخوام واسه تش تا خوب آن روز سری نصف واسه تا خوب بود تو زندگی نخراب کنی واسه بچی کنی میرن هر چی خودت کنی بکنی زینت حق داری زفتش کنی فیلم که یه خوب بوده میواسه. خوب بازا قند خاشی کنم. نیتی بازا نابوش. نیتی نابود تو سیکنم یه چی خفه و موسکا. باز خفه و آشغال برا بکاره جونا رو صحبت کنم. بعد که مریض گیر افتاد تو زن زنی ورسیده برام تو بشی کسافت نانی تو من درد سعی تا این چشیمه هی زحمت چشم آنی آهلشینه دویندریش نکردی بریم دویندری کردی زینت ما بریم دویندری کردیم هزار بدبختی و جدایی قلب قلب همدیز ریش دوباره قصه در بیاری دوست خری دویدور خوش شدی بورش کنه خود زفته برای بجای چیده بشی. چی ده بششی تو آشغال. زن داری کسافت داریه پیتلاق ماده چی برا ها هر بچی پیتلاق ماده امی چنه شهر هرته دا ها اورین تیته یان باطل بود اگر هنه تلاق نگی نه تلاق ایره هم با خلا نابودی کنم زنده تا نابودی کنم های گو چای تیار نیگم های تاپاسی ورسنیه این صحبت تشویت من و جیل حرف آخر میینه حرف آخر میینه نیخوام شاتای رو بوسید ولی بیشتر نیخوام رو بوسید دلتقا دور خوبو و برا بورشونه خود نیخوای رو واسه دور نیای دور میگه زنده من نابود کردی زنده تا با نابود کنم چطور تو نابود کنی
چه صافت جا من پکار من پکاره هی چه نگو کنی اشغال سقطش که اشغاله صافت سقطش کن من پکاره زیرو رقت هرده باید جون جون برای برنزی چه صافت اشغال دپس گردنش کتونه برای تو دبان شونه شونه بگم هی دپس گردنش چه صافته یه معتادیه سه برای معتاد زهر مار مرده را مرد چی دیزنا ستای زنیم سیره سیده کتون چه صافت بی نسبت اشغالل هی چشون نگاه هی چه نگاه بازم طلبکاری حالا تو آروم برسی چه اون بازم طلب من آروم برسی چه آروم من زیره برو بردا بوش خو میرم تا دوران خواب و سیره هیچ گوهانی تایی خب خیلی قلت یار تایکنی چه صافت بردا بوش گو خری زیادی کنی نه قاطع مواسه گو خردی زنده باید تازه دیگه بس دوری کو سقطش که سقطش که رم روش احتیاج نگم ایده پسرش زنی قند خاشی تا هزار بدبختی بردا بوش سمم ما رو دو وردا بای تنه مشال هرده وردا بای بکن مشال هرده یادم برو امنی سرما چه تیمن موسینی زینته دوست داری بزرگش کنی مقایمش کنو مریه شباب تیلا شباب تا آدم برو من دلتی خواه کتای بخری همون خلا دا پسر من دلتی خواه کتای بخری صافت من احتیاج نگم میتری هی دستش بیلر میکنم های اگزوم احتیاج نگم بخوام حوصلت نرم خواهم مریضم حوصله صحبت چنه شاطان نرم زهنده بتونی دوار تا بردا برم اونه چون خود میبرم دوار دام اشی ول میتونم بینه بسی کتاب را نگاه نه بسی کبرا آقا تو چه حقیقه اومدم توی ما اومد چه کنی رو ما هم زن برو خب بردا بوره حتی آدمی بوی بردا بورشونه خود آه دورش خوب بود به دام از سرت بیاره بردا بورش به دام از سرت بیاره بردا بورش برد تو برد منم مکسیمو آه منم مکسیمو فهمید 3 روز اومه گسنه تیشه مرد تو پیادی چه هیچ را هیچ گنادا تو پیاد خدا منه خواست خوبی بود تو نلعبی نه اینی حالا یا معتادی خدا نو پاتو می پری اقال مونی بی اساسیت یه تهمون انیته خارج کنی بخری 4 روز ما رو بکشیدی اومه خیمان هم بتای درو تا یواسم تا ده بهتر خوب بود چه واسه تومون هنا گوته هنا کلام کمجرار من دخم یامونم زهر ما وقت با تا دی چند تماس تا درو تماس تو تامون که ما نپاوین ای درو نه با تامون تاشون بیاسه تو وقتی تو صافت یا خودت سنا بچه بیچاره نگو برازیل هده آی آمد آمدی برنزی برو چه صافت برازیل برازیل چه صافت این خواهم میگه جای تو پسر همین برای قطع آمون ایده دونه چه گذاره صافت برو دیونی هم اول اشغال بلندش کن اصلا میگه بیا بره نیه تراتون ما شاد تازه دیگه میگه بیا بره خب با یه خواب بود چشم بیایم تو خواهی ما خواب بویه دادار و با ماساژ داشته و چه اصلا میبره را باید داریم واسه با اون سایی قیافه که بکیاند نیچوبت بود شدش سنای باید تا پسی مرس زهر مار خدا چه زنده بی قسمت مچردی هر رو چطوره نزنته آه رنج بخوام سلام دردی که حوصله تیه چینن ندارم تو اومد زینت وردای بوری خب بورش کار زن من نداشته بود کار خدیزه نداشته بود زینت وردا بود یه زینت تره چه من ازتی کنه اچه خدیزه کاری نداره وای تو در واو خودوس دوار شیطون شیطونه چه صافت اینم خلاده تو شیطونی خب بگم تو چه ارزن نروی زینت وردای بوری ای قضایی دوار چه؟ خدا اومه رسیسه قدر چی اومه رو چه اومه رسیسه چه صافت جا یقی معتاد هر یه بچه سکنی خزینت وردا بود خود پسش همه چو خود پسش که تو نسجا خدا قسم زن و سر اومد هر سه تیزنام چه همه درازو
هیچ غلطی نیست. یعنی وی دنیا بلا وی دنیا سیره این زن تو چه پاسگاه میزمو مثلا چقدر این زن تو چه پاسگاه میزمو هیچ غلطی ترکی نیست. صافت جیار شاخش گوه خری که نستی خوش جانه بود شده اشکالیه های دستور تو اونه های ما خود هم زندگی داریم. زن زینش مزبور زفتش کنیم. خواه خواست اون روی تستش راه راست دویدور دوش دویدور آوردن که تا اون رو انیستش راه بره صبح هم برای تای درو تش راه بره قشنگ بیمونه تا بوس بیایم هلا خونی تر پاوردار بره خواه برای تای دروس بیایم سکوتی چند خواستی درو دیخم شو خوب و تای درو تواس مرس خم راه بره خم یار هن سقط کو هن عزیز مردی بو هن سقط کنی تخصاش مردی چی چه میکنه چه صافت. همون روز اول با گوشم بگرفتی بعدش یه هونه خواسار تو چه گوشم نگرفتی تو یک و میگو بیا برا زینشه مزبور زفتش کنه. دوال ما هست خب یا معتادیم. ها دوال مزور میاد دل میسوسه چه بکنم همین سنه دوال بیشی و داری برای نه طلاقش دار نه مهریش داده. ها دل میسوسه چش کنم مزبور زفتش کنه. خیلی زفتش نیکنی زینشه. زفتش نیکنی خواه خوش درش کنم تا رو خوب بود خب تا خون بریم بیا. برا نیا برا تاوی بتایی بده هی چیتنی و تو خزار نیکنی فقط اون سن من بچشی بیا برای بله ده بخاطر من باید بسی دوار تو نسی حدث نروی وای ما خب بردیم نبردیم تا بردیم جلوی و دویندری و والیبال الحمدلله خوب بود بهتری بود بتای ما هم زندگی داریم خود دیشی دست بار خودم دازه نمیشه ای دروی رو براده برای قنه ها بیو بابا ای درو حتما اصلاحات کن داریم تو بهتر درو تش بود چند بهتره ربره ده هلش بهتره ولیسه از یه بار غلط زیادی کردی ایام همین کلبنه رانم سره چه صافتی تو کاری تو کار نزن من نداشته بود تو کار به نداشته بود که خوب بود کثافت دم آشغال زینت بردا بوا میام زینه ما برم دیگه که این دوباره خوش قیافه هی این کنی دوباره اذیت می‌کنی. رقا دست بچه شیو اروشی فیلم آشغال رقا جون بعد دخصه کن دایم کار بسید نه من فقط کافم کار بسید دیگه خواه دست خوب سید یه گچی یه گچی فکاره راستی که من کار بسم نه من باسم دوار خوب میخوام بسید بچنه و من رفت نه میخوام بچشم رفت کم الان با شکایت شانه کنم با شکایت کنم چی تو میدش دادی چیز کنی غلطی میدهی من نتاسم شکار کن دوار ملام کردی چی کردم کوی چه غلط از اوفی که امر چیله نزیرم ندیدی سیف نسی کنی ریت یا معتادی یه سیلی بخری خیره میمون ورد بایو بلش کن یه باید بچه این همه زینه خشیشنه چه صافت داری بده بچهش از زینه خشیشنه همون چیز که بچه اولیت نابود چه نابود میکنه اصلاحات زفتی کنه ها همین نور نشون پاسگاه چه دام بگه نگفتم اوسا بگه درو آه، نابود تو چه؟ سر هیدرانم فقط دوار نبالی بلا چه سری همین اتفاقات الان حفظینی آقای پراتور اصلاحات رو زفتی کنه شکایت چه کردم پاسگاه شومه رو اوسا هم نمیتونه ترسید فاستگاهی که سیتی زینت نیخی آقا من زینه دوست دارم زینه بتا تن واسه بتا من همین تو جرد تن واسه تو چی خیرو ها تا ما برام اوسه هیلش بری تو بگو شان خوده و نه فازینات بری سیتی نبودی خوش کنی تگیری خونی بود تگیری در لامه تاستی خدا من خجالت دا بردم خوش کردم من نه هم بیدی او با خدا قسم زینت و دورت ایره واصل با هر روز کتاب نیتری وردا بوره مگه نیتری اسام خور نکن نیتری برا میشره جای جای کل همه اتفاق برا میشره چه تایی زنی برا میشره چه تایی زنی چه تایی زنی رفتش ای سی ما همین معتاد تا سه معتاد یعنی بازتی برا میشره چه صافت جامعه خواهاتی تازه ولی سست با یا هر چیده چشمت کور بیاو چشمت کور
یا چشمت خوبیه چه براسته یا باید قلب جیسی بتر چه دست خوب سردش کنم بده ها واسه شو چه داری نتیجه فیتراق ببینه تلویزیون داشته بوسی خیلی برام آسایی داشته بود زنده راحت بود بده ها واسه شو داری وای برو تو پیکارت نه کثافت جک هیچ نگاه چند طلبکاری؟ آقا ما قولی دوم کاری با خدیجه ندارم زینه من دوست دارم تا هم زینه تو ورد آبا اگر دوستش بداشتی ای سیگو هر دوستش زدی ای تو! دور تکم کن آقا من نرم تا دوارم خواه بوسی رفت بیز قلق کنی تایکنی رابط هیچ نگاه دو زینت با زینت بوا تا دوار من نیخی تا دوارم خواه بوسی خیلی رفت قلق یعنی تایکنی جوخه یعنی کن یه نوار میتره بزنم من تیتره بزنم باسته بوسی صافت زنده ایمونه یه خروب دیده اون دا وای دیده دایی دیده وای کاری کنم تو دور بسره داشت موزه براقه براقه تا استانیا مثل زیرو براقه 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 بیکن روانی المرض زرمت چه صافت جیانت زینه تو ورد آبا دو خری مکو زینه تو ورد آبا هیچ قدرت میتکی تا های به یک زوم چه صافت دیمده مردم برایو منجره پیکارت سقط که منجره پیکارت سی دست مالی من همین شیطون بس سره چه میزینش تو برا تا چه زینه تنی بایی تو برای تا اصلا بفهمی استوی که تا چی کنی استو بای میزن دیگه ما خواهد چه خواه بود قیاس بی رخت ایسی می همی معتادگه زنده تو چه روزگار تو اوشه پیگو بیا برا داخل که صدمه نبینی دوباره برا داخل سرم ما و زهر ما سرم تمنه هم بیا بخاطر هنا بقال نیکی تو هنا تایمان نیو بیا برای تو من چشم دی بینم نه زای کنی خام اون گنا دارم پاشی ازور هوای مانه وای ماده تهنا اصلا بوم زدو میتاشی که حالا کنی بوم زدو همین تو نواهاش که برسه همین ریش نواهاش بزومنه همین تریش و دوات زونه وش بزوم همین سادی بای های نوار بینو های بای زر کنو ما های زنیو تو چیه مردی خزارش نیکنی بدبختی این دنیای ما باید بچشیمش شو کاریش نه قصه نه بخیر ها نه بیامون قصه نه بخیر بیامون قصه نه بخیر فهم سادی زون دارم شو کار زندگی نرفت ما فقط کارشون فقط خوب خوب تمام دوست راب مثل قلب دوست راب شده بیچاره شو تا سامره زندگی تاپسی امیده بیامون کتای بزن ده یه خدیجه که یه سرم تش بیرم از دور برد من از سویته برش و تینیتینو بغل چه دنبال مثل گاف هلا مت خدیجه اوسه امیده بیاد سینما بکنه بیا هلوم بیا اینا بزنه ها بعد از دورش نکنی فقط اونی سیگار بچشی تریای بچش یا خدا قیمت نه بعد بکنم نه بیچاره کنم اصلا نه بکنم بته تمام یا باش خلاص سقط کوی چی جوری تو شو صفه بری ای تاپمو بری بپا بری تا خوب رنده بری دا بری نون بدم چایی بدم دون بدم خود بینی تو یه محتاطی تو بسه چارو تو دستی ساب کنی درونی دستی ساب کنی خودی چند بار منزی در نیگی یکی ندار فقط سین مرکشی بیا بری تو سما چشم دی بینه بس معتادی بس چشیری حالی نیبو هیچ حالی نیبو خدای درو تیماس اصرار سکنی کسی جراده پسای سقدش کن ستار آبی چه اوزی نکور داری ناری سکنو سین فقط دنیا سگاری بچشی دم خیلی بوسی تو دمی درو تاش واسه چه قشنگ بهتره بوی اگر بزنش ایتر سری وریس تو تا همه تازه رو نام سریو
تنه پی قاشر دو قرش دو من هر روز زر قال دیگه اگه اعتباری مینه که میزنم تا باور کردی تخمی برده تیتین باشه یه خمو برای چوسی بیشتر بدونه که اصلا خمو شاید تا برای بخدا نکترام مرس برا برم اگه تا برای دوباره اصلا کام خلخا میکنی خوش بخم محافظ منه ادام لیلی بیا غیصه هست و خلخا چون بدونی متعني هر سی روز به دستی که چی خرانسیو بدونی چه تا پسیر من یه زنی و تانی باید مردی نورد بنو اگر مردی باش نورد بنه معلم نورد منو باید مردی تشویی منه فامیره أميرة زورش ليه كنا بميرة يتصير أنت بسريش ما تصلا نكني يدا ده بقى شتا بوا تافسي بقى ما دوار ما شارع أو بس هو بدي كودي أتناشي كني تامی خوش خوب و همی خوش بداوسه شده خوش خوب يا بويا زاد صحبت میکنم هر چیزی به ذات دیگه زنده اون نابود چی من دوار کنم خانه خواب چرا چیزی دو سالانه چیزی دائما کتا چیزی کتا چیزی بی احترامی تیکنه برای ذات هم جان چه صافت بزن اصلا دست از قطع باش خاله این محیط سیگار چی تیچشی مواد چی تیچشی البته خواهی کنی که معتادی یه میره معتادی دوری اصلا ارزش داری راستی گو اگر نرسی کار چشی تریای نچشی ایتری یه اصلا سقط کنی هزدون دار سه حرفت زیدی یا زینت ورد آبوه یا خطر از این برات دردسر چمتر که بره اگر یه بار دیدم این اذیت شد اذیتی کنم با خدا اذیتی کنم از چه رفتی اذیتی کنم دقیقه شیر رفتی دقیقه بعدش اذیتی کنم به خدا من اوسیام گفتم یا زینت ورد آبوه یا همین که تا چی خیلی زینه تا دورش خجالت بشه زینت ویدی کنی تیم چه که تای بزنمش حضرت انسانی خود پسرشی گو خدانه خود بچشی کثافت هی دورشه یه عرضه یعنی دوره بزنه خود پسرشی آبرا گفتگم کو آره مثل خیلی جیریا معتاد بود که اصلا در فیزر شده گفتگم بود کو معتادن اصلا آدمی که معتاده پیش زندگی سیش نیام است تو زینت بلی کنی تا یه قریبه مثل تا که تا چشم بزنه معتادت 100 تا مستی ارزه تو ارزه نشی زینه تا باید دوی دار آیا زن نیستو یه رایگه یا خین تو این مرد بلم هنه ایشان تا شیطونی آن نابود سجی بیورزه بیشتره بس شوهری ها شوهری مثل ماده سقط کنه پیچی کنی پیچی کنی ایدون خوبی پیچی کنی ایدون در پای خود رب بره نخواهم بیزاونه چای دروری باید بیزاونه که تو اکتوب رب تو چه رفت اصلا نبینم اصلا دیگه اصلا پایین نتکن برای کرام بود شناوری سام چمچه رم بخواه میشه نتایتینو خود بیچاره میتونم برای هونه زنده یکینو بشینو ولی یه دبه بعد بختت کنی یه هونه من نیای تا مریا شن ندی تا طلاق شن ندی هونه من نیترده بیایم هنی لمس نیا بیچاره باد کنی سری یه معتادی بو خفه بو سری که تاتری تو من نظری سری بیا برای تو من نکنی سری حرف دیش یا میزنی اگر بخواه بیا هونه من هنی لمس نیا باز نیتونه نابود معتاد تو سی چه ارزن نروی زینت وردای بوری زینت اولینش اینه که تا چی خیلی دارشن شویل موری خوسه الان خوری خیسه هوای دور چی هوای دوشه چه درد اینا زد بچشه که تا چاولو بخره تا چه آدم یه چه زینت نیارداری بوری آن دورش خوب من روزی دارم خیس و بوم خدا رباط قسم تو بیا رباط هی نفس چیه رباط داستاش تمیز چه صفت جیب رباط خزالر با ایگو تو خزالر میچشی نه خیزان تی خیزان تی نه خجاله زن نیستو زن نیست تو هه شیطونی دا سه چه سر زان شو تا آدمی من تا بچه تا شقا آدمی. تا بچه شقا معتاد گفتگم کو حالا یه براجی باستلی تا آدمی آدم زون یعنی خاص سی تا آدمی برو وقت تا نزیم درسته گفتگم کو تا بوان از سیدانگاه پاسگاه نمو مقالا هشت ایزنو چهمی دراز و ایمال ستو واسطه ایمال بیا ست میگی چده پس ترا بی دالگاه پاسگاه سیتی زنه سیمی نیزنه من ایشای زنده ایمونه خروی کنی ایشای داد بیاری کیستم ما خمسی نمیره نی سی خیلی جور موده زن بس ایسا دورو مریا شبه تلاق شبه تابرات سی خیلی زهر ما معلچی نیام زام تو بو مریا دور ببینه تاور دارم برمی نواز الان مرچ پشتم عملی بس تو اصلا بود واسه چه صافه گامت فش روزا که مرس رب بس چی مرس برا فش روزا آقا یا زینت وردار بود یا دردسر چپ که خود ازیره بود تو ارزه هیچی نمیره مخمیرم خون گفت حالا مرا مخمیرم با یه اینه با ما را در خبیره و یاره بلش که برا مخمیا هیچ قلت یعنی ترکینه برا
رانمو راسا زنده و تایت به تر رب راسیا اگر خیمه باشو برن یه فاشو دارد بکش 500 میلیون زود کتاب 500 میلیون و 500 میلیون چیه و 100 میلیون 100 میلیون خرج دندری تو بیده نه اجای تره برا زیر 500 میلیون زود کتاب البته دوست اس 500 میلیون اوریز 1 میلیارد بابا 500 میلیون جیه 500 میلیون اکنی فهم خسارت من خرجت چردم 500 میلیون یا خدای هیبت بکنی برا خانم میرم برا بیا بخمیام برا میام رو سوال تشو یام برا یا گنا دارزا بسه تای روتش و صحبتش و تای بهتر راه بویا برا اما بیا زندگی نه با خرموتان نبیدی با تینه سقط بچیدی نه مهی باش مهی مزار چرکنو های منه بزنی تبعی چونه تاسی دی فرق سایی بکشیش منه دورت زنده دورت بعد بخشی منه هایره بیچاره کنی سقط کنی آشخال سقط فیلم جرس نیستی رو وقت چه صافت جنتی گوه صدا ضبط کنی وای به حال چه صدای ما رو ضبط کنی وای به حال چه شاهدی سی هبی سیمانه چوسا همین تاتی تکور کنم میاد گرم اشخاص چه صافت بریم مسازا چه صافت جن خالد ترام را برم و 10 سخم انا باید 10 سال خم بس چه سخم ده کار به هیچی نه چه و را ردی بیا هیچ که کتای نموچه منه بزنه ولی خوش باید بعد بکنی یاسی چانی کتای ما بخیر چه صافت به چه سال میرم چه خرج خم چرا خونی بود بعد وقتی بیچاره و چش خود تای بینشی من خویا بود و چش خود باید بینشی و چش منو سخت بکنم آشغال چه صافه بهش چه زنده یلش چی من مارم بیرون من انسان یا چی برن اصلا موریز یک قرن نخوام شد بهش چه دخوم یا ما بیوه چند برسه راحت تو بود که همون هلتی دیزنیه دی تا چه این بهتره بود یا بچه من تازه وازه اوه دندان که خوب بود دندان که با هم میشونیم صافه شخصی دیدیش نیست فشار موسی یواش لعنتش که خوبی بزنی جی نمیره باسی چند تحلیل میدونز یه چند سقوا و رابره میده گاستریم هی لعنت بر ما لعنت بر این شانس ما لعنت بر زنده ما یعنی واقعا سیخوا متاسفم که یک زون 25 ساله ای زندهش با بود زندگیمون نباید جوری بود ای سرام بیشتری دردی های چی من سرام بیشتری دردی ها ایوا ایگاری چرا مسرمه مردم اتاق رفت بله به نظرت ما چیکار کنیم؟ نمیدونم
باید هر روز صبح شب همینجوری باشه زندگی ما. روز شب همینجوری باشه. ما حتی اصلا یه دلخوشی خوبی ندارم. یه دلخوشی. من باید زندگی اینجوری باشه. نه به خدا. لعنت بر این شانس. لعنت بر این شانس. Sani میتونم زدیده سانی میتونم دارم این سر ما هیچی بخوام بکنم دوست امیدوارم یا تا پسی که تچون بزنم لقد بزنم همه چه بکنم چه کردم چیزی نبلا واسر میاد فقط هی ترسه زرش راش ما برابر مدرم هست زرزششه این بیتوب چه من دمش خرنا خام شتنه بی احترامی و خط بو میکنه فش یادم ده خوابم هیچ کاریش نه Hiç mezay tutuyu bırak musakam. İsterdim. Merkal zayıf o birine. Khori belki şarnik ne? Yetsuyu rast ki bakar ona beter değil bu. بلیان استرم زهر ما بلیان استرم خواه تازه که بس بسخون یکی ترکه رفتیدی و خرزینا امروز اول باری که خیسی جین مردی تکنی بگه زن دوری هونه دوری ملار دوری مبسی اکی ناسیتی نموسی برده نکردی گونجو تا زمانی که ما زندگیم خوش امینی تن بس فقط بچه کنی سیو بچه ماش را سازوام چش تیز کار فقط شنات واخو من هیچ تا چیزی فهم خطا پس یک کتای بخرم همه سعی زون دارن کتا چینه بخرم همه خرم سجو های عالمی تخطا پسی نه مو که بچه تکنه دور ساعت او شپای کنه نه بگی او یا متصارش نه بگی برفی نه بروفو که ما چه نیکنه خمه کنم بیاسته تمام کنه بزنم تمام دوری ساعت ای برفی او مرزیو یه سرد ای برفی بروفو چه میجابتر بود یا اشغال بزن نفهمی ما یا اشغال جان ده بار بشی کن برای نسبت دنیا کثافت جا و این رخ جان ده این برفی پاک کنه های سرد دم می برفی بیشتر سرده
چه بیچارم چه برا بازی برا دادرم نخواه فیلمم بجر خود رو جو خوابه میتاره تکرام مثل را بازی برا اصلا چه صافه تسی تزن کماش اون بودی که ها چه صافه ده آشقال برادر نفهم خر چی نفهم 100 باری گو فیلم جی دارم کارن مرار ولی خوب کارن دارم باید بیتارت کنم دارم مثل زدشش بیتاره چش نایسته شا گفتش برف سر حتی دیدیم همه گلوم نابود شد دوتام نابود رو بی آی
انشالله و نشده مرة تا این عمل خوب بود که ربره مستقل بوده میتونی هی به حرفشو بزنی هی بیشتر اذیت دیکنه فاتی مگه اصلا ولش کن تا که خوبی موست حرف زد تلا میسه میسه خونه بیسه میسه فرد آزار یه جی ازش بودم به خودون این پشمن مغزم خب تلا نیخوایتشو بکن 1000 تا حرفت بزنی هیچی مگو تا زمان که خوب بیری هده اوست زوش بی اوست 1000 تا حرف بزن هیچی مگو اونی تی قرمز زرد چشیم تو به خوب بود ما هی باشو صداچو پتا تی بی صدا کچی گاوته نده چه تنه هی بین نگو تلا هیچی مگو تا بتر یه ربره تا صابانی آمده دست بچه دانم بسکن خطت ما خلا چیرین چه خوب بود ما خلا چیر چه و ربره من نگیری وسیگی دنی خانسری ویسی و آسان نیترویتنو من نرون جلوی چردم من را خود چردم تو باش صحبت مکو هی آسی من نی آسی تو هیچی مه تا عمل خوب بود اوس سنگ سارش که کتوی دو مازش اوس بله خواه سرش بیا بسیارم که احترام تو با من آره برش کن یه خوش خزالتی چش خوش بیارزی خوش بیشرفه دنی که دست در نکنه تو زینمه طلاقش ندامه مریش ندامه دست در نکن ایه تای دورت خوش که تشی کنی ایگه و میره میگه تیه بدبختی ارزن نداری زینه تبرداری بوری مثلا هر گوشتش خواب بخیر اصلا بدلم نیخوای یه دقیقه هر رخشه ببینم مگر سیت نبو پمه قیافه خوبی داره بیام ایره واسم زندگی خوبی داره بیام ایره واسم من زندگی میخوام اورو ول کردم من میمید این سرما خرم چه صافت جیانده نه یه سینه چه دو هچی مزه شو بقل فقط زور میاش 100 بار این فیلم جبیم حالی اشخالی یک تو ببرتینو یه دفعه آدمی کن اصلا ما حرف خصوصی خیلی بزنیم تو چی بی اضافه فیلم بیجر بیا برده چه صافت عاشقا وای به حالش که یه بار سرباز بیاره پاسگاه بیاره پلیس بخوا بیاره و با بنده شاهدی بیاری چوس خومیت زون تیکنم نیو نیت گیرم و بابت ما شاهدی نی برای بابت امی شاهدی بیاری تا ما امامو چیگی ما ساعت کردیمه تو باید برای به شاهد بگی امی دیگه گناه داره هیچی سیش نیکنی و دردش نیخری اذیتش کنی مادرش چی هم ایا و دردش خیلی سای مادرش داری اذیتش کنی تو چی اینجا حرف بله نیزنی اصلا گل خیلی فیلم ما بجوری قلت دیکنی فیلم ما جوری اش خالش چه صافه براده بس ده براده چه صافه سر حرف آرش نیو بود و سد بگفتی میگوه اش خال چه صافت روانی خدایا خودت شفا بده